با سلام، سومین برنامه نامها و یادها در کنار خانم پری سکندری که دست کم در این برنامه و حتی برنامه اول به اون صورت نیازی به معرفی ایشان نبود، اما هم به عنوان وظیفه و ادای احترام به سابقه کاری ایشان و هم برای آنچه که دیده و شنیده اید یا حالا خواهید دید و شنید لازم است که گفته باشم ایشان فقط به عنوان یک روزنامه‌نگار و شاعر و نویسنده عادی و معمولی نباید معرفی بشن. دلایلش دست کم در همین برنامه امروز. خانم سکندری، باز همیشه این دو برنامه قبلی هم گفتم نمیدونم از کجا شروع بکنم، اما این برنامه رو اجازه بدید به موضوعی بپردازیم که فقط به شما خلاصه نمیشه، به تمام قتل‌هایی که سیاسی. جمهوری اسلامی خودی غیر خودی، زنجیره‌ای غیر زنجیری، تنابی، گلوله‌ای، من نمیدونم چه اسمی باید گذاشت، و اون چی که بر شما گذشت با سند واقعا مایه ننگه و دلم میخواد بقیه رو خودتون بگید که چگونه شما میخواستن ترور کنن. و من از زمانی که مسئول رادیو در افشکاویانی شدم و در این حال چون روزنامه نگار بودم قبل از اینکه مسئول یه چیز سیاسی باشم، دوست داشتم حرکت کنم و ماهی یک بار میرفتم پارلمان اروپایی و 5 روز با تمام نمایندگان فرانسه در اونجا صحبت میکردم راجع به ایران. اینا روز به روز خودم احساس میکردم که در خطرم، ولی یک اتفاق عجیبی افتاد. همون که زن ایرانی در جنس درجه دوم باید باشه، حتی همکار برای ما فکر نمی‌کردن که این زن ممکنه رو بکشن. یعنی هر کدوم با این که من ناسپاس نیستم، همشون کارهای مهم می‌کردن، ولی اینا در اتاق‌های دربسته ترجمه می‌کردن. اون کسی که بیرون می‌رفت من بودم، اون کسی که سفر تنها می‌کرد به آلمان، به دانمارک، به نروژ، به پارلمان اروپایی، ناسیونز یونی، تمام اینا من بودم، سازمان ملل متحد، اینا هم من بودم که تنها می‌رفتم با چمدان پر از سند و اینا برای اینکه پخش کنم. خب تلفن میزدن، تهدید میکردن، ولی گاهی جمهوری اسلامی شما رو تهدید میکرد، آشکار تهدید میکردن. یه بارم یه نامه نوشتن برای ما که 2 نفر رو ما باید بکشیم. هنوز من نامه رو دارم و هادی خورسندی هم بهش رسید. یک بوزینه ای به نام هادی خورسندی در انگلستان و یک نمیدونم چی به نام پری سکندری. ما به این دوتا اختار میکنیم. پست کردن. بله، پست کردن برای ما، پست کردن، دیدن، همه دیدن و به اینا اختار میکنیم که اگر اینجوری ادامه بدید ما با زندگی نمیدونم کثیف شما خاتمه میدیم. ولی با این همه من خواهم چیزی بهتون بگم، با این که من این همه مسئولیت های مهم داشتم، با این که می نوشتم، با این که حرف می زدم، همکاران مرد من همون زندگی زن ایرانیه. کسی باور نمی کرد که من قرار بکشن، همه فکر می کردن یکی از خودشون کشته خواهند شد. می دونین؟ نه، خود من هم شاید باور نمی کردم. اتفاق رو که اگر می خواهیم بدونیم خیلی ساده افتاد. خیلی منو تهدید می کردن. مقامات فرانسه بری در جریان نذاشتین نامه تهدیدتون رو؟ چرا، گفتیم اونا می دونستن، اونا هم در جریان بودن. من فکر می کنم حتی اونا هم جدی نمی گرفتن قضیه رو. فکر می کردم مرد اولا خان آقای دکتر گنجی رو بکشن و یا دوشون رو که خواستن بکشن. اون که خب خیلی طبیعی بود، اون طبیعی بود، اون بالای رأس سازمان وایساده بود و کسی فکر نمی کرد که میخوان یک زن، این هنوز یک زن، ما هنوز یک زن هستیم در ایران، نه بیشتر. حتی اگر بریم در مقامات بالای دانشگاهی، حتی ما هیچ وقت نمیتونیم فرانسواز ژیروی فرانسوی بشیم. ما رو جامعه ایرانی هنوز قبول نکرد به عنوانی که این استعداد داریم. من خودم هم فکر نمیکردم که واقعا میخوان منو بکشن. شما قاتل رو دیدید گفتید؟ نه. بله بله، بعد 6 بار 7 بار در دادگاه در قبل از قتل من ندیدم. چه جوری بود سن قتل؟ بعدن که اینو دیدم، یک مرد جوان 36 7 ساله‌ای بود، قد کوتاه، موهای سیاه، حسین یزدان ستا اسم واقعیش هم بود. بله. حسین یزدان ستا، من اصلا اینو نمی‌شناختم. من در یک بعد از ظهر 14 اکتبر 23 مهر یا 22 مهر که من دنیا اومدم، فرداش من بعد از ظهر از دفتر سازمان خودمون رادیو اومدم پایین، چیزی از ماشینم بردارم، دیدم در سمت راننده رو یکی شکسته.
من اصلا فکر نمی‌کردم قصد سوء قصد نه اصلا فکر نمی‌کردم. من فکر کردم دزدی مثلا خواسته در باز کنه، ولی تنها شانسی که آوردم رفتم بالا طبقه سوم به نگهبان گارد کور میگم فرانسه، به یکی از اینا گفتم که بیشه با من یه دقیقه بیاین پایین. من در کنار راننده رو دیدم که شکسته، لابد یه چیزی خواستم بدزدن. هیچ کس هم نگفت که آش آید مثلا تو رو میخوام بکشم. خودم اصلا این فکر نمی‌کردم. اومدیم با هم پایین و این چیز گارد آقای دکتر گنجی محافظ. از بله محافظ. از تو در رو با سیم بست، سیم آهنی بست، در نتیجه پس در کنار راننده رو نمیشه باز کرد. من ناچارم از این ور بیام. من بعد از ظهرش اومدم پایین، در یونسکو یک کنفرانسی بود، آقای دکتر فریدون هویدا مدتی برادر بود، برادر نخست وزیر امیر عباس هویدا، یک مدتی بود با هم خیلی همکاری داشتیم و خیلی به من برای من محبت و احترام داشت. واقعا من کشورهای مختلف دنیا با این رفتم. من از نروژ باش برگشته بودم، قرار بود که در یونسکو بریم. این اون شب یک سخنرانی در یونسکو داشت. من و یک محافظ دکتر گنجی اینو برد. من ماشین خودم رو در همون جلوی سازمان خودمون که درم شکسته بود کار پارک کردم، رفتیم در کنفرانس. ساعت دیدم 10 شب، چی یادم الان نیست، بارونم شدیدم میبارید. ما بردیم هویدا رو در هتلش گذاشتیم. گاردکا محافظ من آورد جلوی سازمان، به من گفت بیام با تو اون روبرو. گفتم نه، من ماشینم همین روبروست، من میرم ماشینم رو برمیدارم. جرأت کردیم؟ نه، من اصلا فکرشو نمیکردم کسی منو میزنه. نه واقعا تا اون شب یه واقعیتیه، من نمیخوام ادعا کنم. نه همیشه نه. خیال میکردم منو میکشن. من اصلا خیال نمیکردم اون شب این اتفاق افتاد. گفتم نه، من ماشینم همین روبروس، من یه دقیقه میرم. زیر بارون دویدم به طرف ماشین. منتها من چون میدونستم که درو شکستن، این میدونستم از راننده من نمیتونم برم تو، از این ور اومدم تو. این منو نجات داد. من رفتم تو، یهو دیدم یه چیزی در سیاهی، یک آدمی که بس که موهای فرفری داره در اون تاریکی نزدیک 11 شب اومد به طرف من، به فارسی یک فحش خیلی بدی به من داد و شروع کرد به در دستگیری در ماشین دیگه در باز کنه. مطمئن بود که در بازه دیگه، برای اینکه شکسته بود. آره این شکسته بود، نمیتونست باز کنه. ولی این فقط من نجات نداد، این میتونست از این بری بیاد. ندیدم من ندیدم در باز کنه. من یهو دیدم یک نفر به فرانسه به من میگه دبقه حرکت کنید، صدای محافظ رو شنیدم. ولی واقعیت دیگه فهمیده بودم که میخوام منو بزنن. پاها میلرزید، ترسه ترس جانه. نمیتونستم ماشین روشن کنم. سه چهار بار من هی چیز کردم، ماشین بالاخره دماغی شد. من ماشین رو انداختم رفتم 500-600 متر اونورتر یا کمتر، نمیدونم. فهمیده بودم، میلرزیدم همینجور، ماشین خاموش شد. من اون شب دیگه نفهمیدم چی شد. و اونجا قاتل دستگیر شد. اون شب نمیدونستم، اصلا من نمیدونستم چی شد. اصلا اون شب من دیگه نفهمیدم. ولی میدونیم که دستگیر شد. آره، ولی فردا صبحش من شب رفتم خونه پسرم بهش زنگ زدم، اونم حتی باور نکرد چه اتفاقی افتاده. صبح من رفتم سازمان دفتر، دیدم از اون پایین سازمان همه اومدم بیرون. خانم سکندری دیشب قرار بود شما رو بکشن، چی شد؟ بیاین برین اتاق آقای دکتر گنجی. من رفتم اتاق دکتر گنجی، دکتر گنجی پاشد که خانم سکندری چی شد؟ میدونین که دیشب شما رو محافظ من نجات داد. گفتم که آره یه همچیزی شد، ولی من ندیدمش، نمیدونم چی شد. گفت الان برین کلانتری بولون نزدیک همون، آره برین جان ژورس، بله برین کلانتری بولون، برین اونجا و بخوان سیمجی بکنه. من رفتم در اونجا، دیدم که اون نگهبان چی افسر نگهبان پاشد، گفت امروز تولدتونه، 15 اکتبر بود. از من پرسید چی شد. من اون چیزی که دیده بودم دیشب گفتم. گفتم اینطوری شد، اینطوری شد، ماشین من اینطوری کردم. بعد از ظهر شب یک نفر از این در حمله کرد، ولی من چون از این ور اومدم و محافظ اومد نشد. خلاصه من میگم این جوان رو وارد کردم، قاتل. من اینو دیدم، قاتل رو. بله قاتل که بخواست من بکشه. خلاصه من دیدم ای جوانی است با موهای اینجوری و شروع کرد به من حرفای خیلی رکیک زدن جلوی بله جلوی افسر نگه، حتی جلوی قاضی بوگیه همین حرفا رو میزد. همیشه گفت شماها مثل چی انسکت چی میگن حشرات هستین، مثل حشرات هستین، باید شما رو کشت و نمیدونم فلان اینا. یک روب اینا سینجیم کردم. من هیچی نفهمیدم، اصلا فهمیدم که این دیشب اون بوده که فوش رکیک میداده و در میخواسته باز کنه. اینو گرفتم، اعتراف کرد که بله
گفت شما رو بود کشت، اصلا میگفت شما رو بود کشت، شما رو بود از بین برد، اصلا شما همه چیز این فلانین. و 10 روز بعد از دفتر قاضی ضد تروریست ژان لوی بروگر برای من، کسی که تمام پرونده از جمله قاتل شاپور، تمام پرونده های تروریستی در اونجا بود، منو خواست که خب با منو با این روبرو کردم. من اصلا این نمیشناختم. خب گفتم نه، من اصلا این من نمیشناختم. آیا تا حالا کسی قصد کشتن شما رو داشته؟ گفتم نه، من اصلا این اولین بارو. خلاصه اینجوری بهتون بگم دیگه، روزهای آخر شاید کارهای فعالیت سیاسی من در پاریس بود، چون قرار بود سازمان بسته بشه. و من یه روز به ژان لوی بروگه قاضی تحقیق به این گفت تو دائم میگی من آزاد کن. البته این قضیه این 4 ماه بعده ها، چون 10 بار منو عقلا خواستن و دفتر ژان لوی بروگه خودش یک زندان بود. تو برای اینکه دفترشون بری باید از 4-5 جا همه با مسلسل بگذریم. من یه روز بهش گفتم که من خسته شدم و میخوام فرانسه رو ترک کنم که نمیدونم کجای دنیا برم، هر کاری میخواییم بکنین. به این پسره گفت که تو دائم تقاضای آزادی میدی، ولی تو اینقدر حرف زدی. گفت دوبار مامورین جمهوری اسلامی اومدن در تو زندان تو رو دیدن و تو گفتی عموی من و اون دا پسرم اینا جاسوسای جمهوری اسلامی، همیشگی با قاتلان بختیارم این کار کرد. گفت تو فکر میکنی که اینا تو رو زنده میذارن؟ اگر من تو رو در بیارم از زندان اینا تو رو میکشن. مدام به رو ببن که شما رضایت میدین که این آزاد شده؟ گفتم برای من فرق نمیکنه، من دارم فرانسه رو ترک میکنم، میرفتم به جزیره قینون. من رفتم فکر میکنم که 4-5 ماه بعد، نه خیلی زیاد، یک روز مامور اطلاعات سیاسی قوسه مونژنو به من تلفن کرد، اون سرعنگ به من گفت آدم سکندری میخوام یه خبر خوب بهتون بدم. ولی واقعا من چیز گفتم چی شد؟ گفت این حسین یزدان ستا اینجور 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 دیروز بعد از ظهر از زندان آزاد شد، رفت در یک هتلی در محله 15 فرانسه یک اتاق گرفت، امروز صبح جسدش رو توی اتاق پیدا کرد. جمهوری اسلامی اینو کشت. من خیلی راحت خیلی سریع میگم مسلمه. بله. مسجله. البته خب بعد جمهوری اسلامی منو توی قینیون پیدا کرد، در جزیره‌ای که 11,000 تهدید ادامه پیدا کرد. بله 11,000 کیلومتر با فرانسه کار داره، دوره. من تمام زندگی من از دست داده بودم راستش، حالا بد یا خوب، ولی خیلی مغرورم. چی از شما؟ ول نمی‌کردم دیگه من. آخه نه شما به من که... میگفتن یه گناه بزرگ تو اینه که تو کتاب بختیار نوشتی در دادگاه شاپور وقتی تمام عکسای سربریدن اینو. ولی خب منم همین کارو برای صدای آمریکا کردم، به من چی نگفتن؟ خب آره چیز من، حتی نامه‌هایی که بعداً دوست عزیز من آقای سیروس آموزگار دید که از ایران برای من اینا فرستادن، من دیگه رفتم در جزیره قینیون. راستش زندگی بسیار سختی داشتم، یعنی میرفتم به یک روز از بابل، از ستاد اطلاعات عمومی جمهوری اسلامی، آره به من زنگ زدن، پری خانم خیلی دوستانه به شما میگن پری خانم؟ بله اول به من گفتن پری خانم ما به شما زنگ زدیم برای که به من گفتن، به ما گفتن که روزنامه‌نویس ما در بازار ببخشید کاسه بشقاب میفروشه، زندگیش اداره میکنه، این برای ما اسباب ننگ و عجب. آره گفتم که خیلی نمیدونستم چه خبره، فهمید بودم باز اینا مثل که اومدن دو بوله. من گفتم آره. آخه شما که فعال دیگه نبودین؟ نه اصلا هیچی نبودم، من اصلا حتی اومو کیهان هم نمینوشتم، اصلا هیچی نبودم، اینا من رو بل نمی کردن، برای کتاب بختیار من رو بل نمی کردن. میگفتن چرا اینا نوشتی؟ میگفتن اصلا تو با شاپور بختیار کار مهمی نکردی. درست. چرا این کتاب رو در آوردی؟ میدونی؟ و خب یه 4-5 هفته هی به من تلفن زدن، ولی پری خانم ما آقای نقیبی رو خیلی دوست داشتیم، ولی دیگه نقیبی مرده، تموم شده، من دیگه کار سیاسی نمی کنم. یک چیز کردم، یک سکته مغزی کردم در اونجا، یک تانتاتیف چی میگن خودکشی در اونجا کردم، حالم خیلی بد بود، همین چیز هم از دست داده بودم. یک زن تنها 11,000 کیلومتر دور از پاریس، بدون یک دور از همه جا، هیچ بدون هیچ پولی، بدون از همه جا، بدون از همه جا، هیچکی نداشتم، هیچکی نداشتم. و یاد گرفته بودم میرفتم کاسه بشقاب، راست میگفتن، اینا رو میخریدم میبردم بازار یک شنبه میفروختم که بتونم بذار پول داشته باشم، که بتونم یه اتاق داشته باشم. و اینا شروع کردن هی تلفن کردن که ما آقای نقیبی رو دوست داشتیم، شما مال آمولین. گفتم نه من مال رشتم، مال آمول نیستم. خلاصه هی به من میگفتن با ما کنار بیاین، ما همه چیز بهتون، یعنی چی کنار بیاین؟ ایران بیاین ایران، نه که همکاری نه بیاین ایران، هر چقدرم اونجا بکشیمتون. آره که حتی
پلیس هم تلفن من رو روی تبلت چیز گذاشته بود، گوش میداد. آره گوش میداد که حتی یه بار به من شوخی کردن، گفتن این پولا رو بگیرین ولی نرین. گفتم نه هرگز این کارو نمیکنم. یک بارم در ایران توسط کسی برای من معلوم بود که حتی در اون جزیره اقیانوس هند اینا آدم دارن، برای من یک سری قلمکار فرستادن در اونجا. چیه اونجا؟ منبتکاری خیلی هم زیبا بود. من همه رو در همون بازار فروختم به مفت برای که زندگی کنم. ولی دیگه به من میگفتم ما میاییم بهت پاسپورت میدیم، میدونیم تو نه شناسنامه داری نه چیز، ما همه چیز بهت میدیم، بیاین ایران. پدر شوهر شما، پدر آقای نقیبی، ثروت سرشاری داشته، ما همه اینا رو بهتون میدیم ولی برگردین ایران. البته دیگه پلیس در جریان بود و همه اینا رو گوش میکرد. خب من همه حرف رو میزدم که همه دوشنبه ها ساعت 9 صبح به من زنگ میزدن. دیگه بعد از 6 هفته گمانم یک روز یک نفر دیگه بود، حتی یک نامه برای من نوشتن در 17-18 صفحه. آقای سیروس آموزگار نامه رو دیده، من کپیش فرستادم پاریس. یک نامه عجب غریب است، اونو باید دادم بخونه نگه داره. و تا یک روز یک نفر دیگه به من تلفن زد، ولی این بار دیگه پری خانم نبود، خانم سکندری. خیلی تلخ. خانم سکندری، آره تلفن زدیم بهتون بگیم که همکاران ما گفتن که با شما نمیشه کنار اومد، ما دیگه بعد از این شما تلفن نمیده. حتی یه بار به من گفتم ما میایم قینیون، میایم جزیره. گفتم شما رو اینجا میگیرن، شما نمیتونید منو ببینید. که این آقا گفت که ما دیگه با شما به شما تلفن نمیزنیم، ولی فقط میخوایم این چیزی رو بگیم، پرونده تون رو باز میذاریم. تهدید دیگه این دیگه برای خود شما که فعالیت نداشتید؟ نه اصلا چه گذشته بود، گذشته رو اینو منو ول نمی‌کردن. گفتم هر جور دلتون میخواد. اینا دیگه بعد از اون دیگه با من هیچ تباسی نگرفتن. شما هم در این مکاتبات جواب نوشتید؟ نه هیچ وقت. هیچ. اینا خودشونو کشتن. فقط نامه‌های یک سویه. نامه‌های یک سویه ولی زیباترین نامه‌هاست. من فکر می‌کنم من چطور متزلزل نشدم. خب گفتین یه بار خودکشی کردم. آره نه پول داشتم نه زندگی داشتم، من چطور قبول نکردم که اینا بیان؟ نمیدونم چه، هیچ نمیخوام بگم ادعا بکنم که من آدم مبارزه بودم، نه اینا نمیخواستم. من هیچ وقت خودمو نه قلممو نه شرفمو نه مغزمو نه فکرمو به پول نفروختم. بسیار بد زندگی کردم در قینون به مدت 5 سال در نهایت فقر، ولی رو پای خودم وایسادم. خب حالا یک زندگی دیگه است، من دیگه حالا جواهرساز شدم اونجا و زندگی خوبی دارم. شاید برای اینکه خودتون جواهرین. نمیدونم. و در برنامه نمیدونم. من میدونم. من حتی دوست ندارم که از خودم هرگز حرف نزدم، با اینکه دوستان من از جمله آقای داریوش آشوری، از جمله آقای سیروس آموزگار همیشه به من گفتن رسم نیست در ایران که زنان روزنامه‌نگار چیزی از خودشون بذارن. تو زندگی تو بنویس. نمیتونم. نخواستم بنویسم. برحال شما ممنونم که منو دعوت کردین که من به عنوان یک زن ایرانی بتونم یکم صحبت کنم. حتما در برنامه بعدی سوال و جواب از خودتون امیدوارم. و حتما بازم صحبت خواهیم کرد.